سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه یه تهچین مرغ مجلسی خوشمزه و خوشبو رو ببینیم. درست کردن تهچین اصلا سخت نیست. فقط چند تا نکته داره که اگه رعایت کنی میتونی یه تهچین فوق‌العاده بی‌نظیر درست کنی. مواد لازم: برنج 3 پیمانه که از 3 ساعت قبل با آب و نمک خیس کردیم. تخم مرغ 4 عدد که از این 4 تا تخم مرغ ما به 3 تا زرده و 1 تخم مرغ کامل نیاز داریم. ماست سفت 3/4 پیمانه، یعنی به ازای هر پیمانه برنج از 2 قاشق غذاخوری پر ماست استفاده می‌کنیم که برای 3 پیمانه برنج میشه 6 قاشق غذاخوری یا 3/4 پیمانه. روغن مایع 9 قاشق غذاخوری که تقریباً یه مقدار کمتر از نصف پیمانه است. زعفرون غلیظ دم کرده، زرشک 4 قاشق غذاخوری، کره 50 گرم، سینه مرغ 400 گرم، زردچوبه نصف قاشق چایخوری، نمک به میزان لازم، 1 پیاز متوسط برای پختن مرغ و شکر 1 قاشق چایخوری پر برای اضافه کردن به زرشک که اختیاریه. خب برای شروع اول مرغ رو میذاریم بپزه. داخل یه قابلمه کوچیک مرغ رو همراه آب و یه پیاز متوسط میذارم رو حرارت بمونه تا کمی بجوشه و کفش رو جمع کنم و بعد بهش نمک و زردچوبه اضافه کنم تا بپزه. خب الان کف روش رو میگیرم و بعد بهش نمک و زردچوبه اضافه میکنم و اجازه میدم بپزه. بهتر نمکی که به مرغ اضافه میکنی یه مقدار بیشتر از حد نرمال در نظر بگیری تا خوشنمک‌تر شه مرغ و طعمش بیشتر احساس شه تو غذا. من از قابلمه کوچیک و آب کم برای پخت مرغ استفاده کردم چون سینه مرغ خیلی سریع میپزه. خب حالا تا مرغ بپزه بریم سراغ مرحله بعد. داخل یه مایتابه از 50 گرم کره‌ای که داشتیم نصفشو یعنی 25 گرمشو میذارم تا گرم شه. حالا بهش زرشکی رو که شستم و گذاشتم آبش خشک شده اضافه میکنم و یه تفت کوچیک میدم. مقدار زرشک کاملا سلیقه‌ایه و میتونید مقدارش رو کم و زیاد کنید. بهش 2 قاشق غذاخوری زعفران غلیظ دم کرده اضافه میکنم. و 1 قاشق چایخوری پر شکر رو اضافه میکنم و تفت میدم تا شکر کامل حل شه. چون مقدار شکر خیلی کمه سریع حل میشه و نیازی به تفت دادن زیاد نداره. بعد اینکه شکر حل شد 1 قاشق غذاخوری خلال پسته هم اضافه میکنم تا مجلسی تر شه و یه هم میزنم و از رو حرارت برمیدارمش. خب الان دیگه مرغ خوب پخته. من میخوام مرغ رو ریشیش کنم. اندازه تیکه های مرغ هم کاملا به خودتون بستگی داره که در چه حدی باشه. میتونید با چاقو خورد کنید مرغ رو یا به صورت ورقه‌ای برش بدید. من ترجیح میدم ریشیش کنم و در این حد باشه سایز تیکه های مرغ. بعد اینکه مرغ رو ریشیش کردم داخل یه مایتابه بقیه کره رو یعنی 25 گرم کره رو میذارم تا کره آب شه. مرغای ریشیش شده رو اضافه میکنم و با کره خوب مخلوط میکنم و کمی تفتش میدم. بعد بهش زعفران اضافه میکنم
و مرغا رو کمی تفت میدم تا کاملا رنگ و طعم زعفرون به خوردشون بره. خب حالا ترکیب خوشمزه‌ای رو که با زرشک درست کردیم به مرغا اضافه میکنم. و فقط چند ثانیه تفت میدم و سریع از روی حرارت برش میدارم و میذارم کنار تا سرد شه. طعم و بوی این ترکیب فوق‌العاده است. یعنی این مرغ علاوه بر اینکه بوی ذوق و بوی بدی نداره، یه عطر بی‌نظیری داره. ترکیب کره و زعفران و زرشک عالیه. خب حالا برنج خیس خورده رو میریزم داخل آب جوش و نمک و اجازه میدم یه مقداری بپزه. نمیذارم که برنج کامل بپزه و برنج رو دون برمیدارم. یعنی یه مقدار زنده تر برمیدارم برنج رو تا بعد پخت تحچین برنجم له و خمیری نشه. اینم از برنج آبکش شده. حالا بریم که مایه تحچین رو آماده کنیم. داخل یک کاسه بزرگ که فضای کافی داشته باشه 3 تا زرده تخم مرغ و یه تخم مرغ کامل، یعنی هم زرد و هم سفیده، یه تخم مرغ رو میریزم و با همزن یکم میذارم تا از حالت لختگی در بیاد. من به ازای 3 پیمونه برنج از 3 تا زرده استفاده کردم و یه تخم مرغ کامل، چون زرده تخم مرغ باعث میشه تحچین بافت لطیفی داشته باشه و اون یه تخم مرغی که سفیده داره باعث میشه تحچین بعد پخت وا نره و یه مقدار سفش و انسجام داشته باشه. شما اگه دوست دارین چسبندگی تحچین بیشتر باشه میتونید از 2 تا زرده و 2 تا تخم مرغ کامل هم استفاده کنید. تخم مرغا رو سعی کنین نیم ساعت قبل بذارین خارج یخچال بمونن تا به دمای محیط برسن. خب حالا به تخم مرغ قبل اینکه بقیه مواد رو اضافه کنم زعفرون رو اضافه میکنم تا بوی تخم مرغ رو بگیره. زعفرون رو نباید کم اضافه کنین چون هم خوشرنگی تحچین به میزان زعفرون بستگی داره و همین که پایه طعم و عطر این غذا طعم و عطر زعفرونه. خب حالا ماست رو اضافه میکنم. حتما از ماست غلیظ استفاده کنین و از ماست آبکی برای درست کردن تحچین استفاده نکنین تا تحچینتون خمیر نشه. بهش نمک رو اضافه میکنم و مخلوط میکنم تا یه دست شه. نمکم کم نمیزنم تا مایه تحچین خوشمزه تر شد طعمش احساس شه. حالا روغن رو اضافه میکنم و دوباره کمی هم میزنم تا مایه تحچین کاملا صاف و یه دست شه. من به ازای هر پیمونه برنج از 3 قاشق غذاخوری روغن استفاده میکنم چون برای چرب کردن قالب از روغن زیادی قرار استفاده کنم تا تحچین به قالب نچسبه و طلایی و خوش رنگ تر شه. پس توی مرحله بیشتر از این مقدار روغن نمیریزم و برای 3 پیمونه برنج از 9 قاشق غذاخوری روغن استفاده میکنم فعلا. خب الان مایه تحچین آماده است. برنجم من آبکش کردم و گذاشتم از داغی بیفته. دونه‌های برنجم هم زنده است و اجازه ندادم کاملا مغز بخشه. حالا کم کم برنج رو به مایه تحچین اضافهش میکنم و مخلوط میکنم. حواستون باشه که برنج داغ رو به مایه تحچین اضافهش نکنیم و اجازه بدیم برنج از داغی بیفته و خیلی گرم نباشه. در کل سعی کنیم برنج نه خیلی گرم باشه و نه خیلی سرد. حین مخلوط کردن برنج با مایه تحچین اگه احساس کردین زعفرونش کمه و کم رنگه بهش از زعفرون غلیظ‌ام کرده اضافه کنید تا رنگ بگیره. موادمون بعد مخلوط کردن نباید انقدر شل باشه که تحچین خمیر شه و نه انقدر سفت باشه که برنج خوب نپزه و بعد پخت وا بره تحچینمون. الان دیگه برنج تحچین ما آماده است. میتونین هم داخل قالب بریزین و تو فر بپزین و هم داخل قابلمه و مایتابه بپزین.
من از قالب استفاده میکنم و قالب رو خوب چربش میکنم و از روغن کمی هم استفاده نمیکنم تا هم به قالب نچسبه و همین که خوش رنگ تر شه ترچینم. از مواد ترچین یه لایه میریزم داخل قالب و خوب صاف و یه دست پخشش میکنم. و با پشت کاشوب کمی فشار میدم تا منسجم شه. حالا یه لایه از مخلوط مرغ و زرشک میریزم. حواستون باشه که از دیواره قالب حدود 1-2 بند انگشت فاصله بذارین تا بعد پخت ظاهر بهتری داشته باشه ترچین و زرشک و مرغ به دیواره نچسبن و نسوزن و لایه لایه نشه ترچین بعد پخت و لایه بالا و پایین جدا نشن از هم. میتونید توی این مرحله از پودر دارچین و پودر گل محمدی هم استفاده کنید. حالا با پشت قاشق یکم فشار میدم تا منسجم تر شه. و دوباره یه لایه دیگه از مواد ترچین میریزم و خوب همه قسمت‌ها رو میپوشونم و کاملا فشرده و هم سطحش میکنم. اگه خوب مواد رو فشرده نکنیم بعد پخت لایه‌های ترچین از هم جدا میشن و ترچین وا میره. پس مرحله آخر خوب فشرده کنیم مواد رو تا به هم بچسبن و منسجم و یه دست شه ترچینم. خب ترچین ما آماده است. حالا روی قالب و فویل میکشم. و با چاقو چند تا سوراخ ایجاد میکنم تا حین پخت بخار خارج شه و خمیری نشه ترچینمون. حالا اینو میذارم طبقه وسط فری که یه رو پیش با دمای 180 درجه سانتیگراد گرمش کردم تا به مدت 1 الی 1.5 ساعت بپزه. اگه میخواین داخل قابلمه یا ماهیتابه درست کنی حتما از حرارت خیلی کم و شعله پخش کن استفاده کنی تا به مدت 1 ساعت ترچینتون بپزه. بعد حدوداً 1 ساعت و 10 دقیقه ترچینم پخته. بعد اینکه از فر در آوردیم 1 دقیقه بهش دست نمیزنم تا راحت تر از قالب جدا شه. ببینید دور تا دورش طلایی شده، یعنی الان دیگه آماده است. من اجازه میدم از داغی بیفته و بعد از قالب خارجش میکنم. خب الان دور تا دورش آروم از قالب جدا میکنم. و بعد قالب رو برمیگردونم و ترچین رو از قالب خارج میکنم. یه ترچین فوق‌العاده خوش رنگ و رو که اصلا حالت خمیری نداره و ترد و طلایی شده. طعم و عطر این ترچین فوق‌العاده است، حتما امتحانش کنید. دوستای عزیزم ممنون که همراهیم کردین. لطفاً اگه این آموزش رو دوست داشتین لایکش کنین و کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشین.